دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماریهای داخلی. تو این ویدیو میخوام درباره این مطلب صحبت کنم که برای دیابتی ها برنج کته بهتره یا برنج آبکش. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببین. نوع تغذیه در کنترل دیابت نقش اساسی داره تا جایی که بی‌توجهی به تغذیه تمام تلاش پزشکان رو از بین میبره. مصرف برنج برای دیابتی ها یکی از نکات تغذیه هست که برای کنترل قند خون بایستی رعایت بشه. بیشتر افراد دیابتی بر این باورند که باید غذاشون از خانواده جدا بشه، ولی این یه روش نادرسته، چون افراد دیابتی میتونن هر نوع غذا که دوست دارن بخورن، ولی مقدار و نحوه مصرف اون باید کنترل شده باشه. تنها چیزی که در بیماران دیابتی باید کنترل بشه مصرف کربوهیدرات و رژیم غذایی گرفتن در این بیماران هرگز به معنای نخوردن غذا نیست، بلکه به معنای کنترل میزان مواد غذاییه. بیماران دیابتی باید مصرف سبزیجات تازه رو افزایش بدن و مواد غذایی که حاوی قندهای ساده هست رو کمتر مصرف کنن، مثل خرما، کشمش، قند و شکر. خیلی‌ها فکر میکنن خرما و کشمش قند ندارن، ولی اینطور نیست و اینا هم حاوی قند هستن و باعث افزایش قند خون میشن. در بیماران دیابتی دونستن این نکته که کدام ماده غذایی به چه میزان قند خون رو بالا میبره به کنترل قند خون اونها کمک زیادی میکنه. به عنوان مثال در میان انواع نان سنگک سبوسدار دارای قند کمتریه و مصرف اون برای بیماران توصیه میشه. مصرف حبوبات هم برای دیابتی ها مفیده. برنج هم در محدوده غذایی نان و غلات جای میگیره و قسمت عمده اونو کربوهیدرات ها تشکیل میدن. میزان مصرف برنج در افراد دیابتی باید کنترل بشه. و نکته دیگه که حائز اهمیته نحوه مصرف مواد غذاییه، به طوری که برنج کته در مقایسه با برنج آبکش شده دارای قند کمتری و همینطور دم کرده ماکارونی نسبت به مصرف آبکش شده اون از قند کمتری برخورداره. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.